لذت شعری دری کی می رود از جان من الله های مادری پردرد و ارمان من است. می پرد مرغ خیالم با امید هر طرف تا بیابی کودکانت مادری تنهای من. یک ذره ام باری همه دنیا کشم. دلی سودا زده سرمدی عاشق چون دید عشق آمد که بگوید مبارک بادم. بینندگان عزیز، برنامه خوان ادب در یکی از دوردستترین دهه‌های تاجیکستان ادامه دارد. من تشنه ام تو آب دریا ای غزل. در خیالم مادری زارم دمه آمدی برگردی دسترخوان من. کتاب زندگی از الله‌هایت ابتدا یابد ای مادر تاجیکستان رود بارو چشم سارت شاعرم. میخوان در اساس اشعار شاعر سرمد بیت برک برپا نمایند. رنگ شیری مادران از استخوانی ما نرفت 100,000 سال زیر خاک میماند سپید. کوزه و پیمانه را از خاک یاران ساختند تا به بزم همدلان بینند روی همدیگر.